سلام بچه، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدم بازار وکیل، بریم ما هم دیگه یه دور توی بازار بزنیم و اینجا رو بهتون نشون بدم. این بازار توسط کریم خان زند توی سال 1137 هجری شمسی ساخته شده و توی همون دوره یکی از نقاط مهم اقتصادی شیراز بوده که کلاً تمام فروش کالاها و چیزایی که داشتن مردم توی این قسمت توی این بازار انجام می شده. بریم یه چیزی رو بهتون نشون بدم. اینجا زمانی که خیابون زند رو داشتن میکشیدن، این که الان تبدیل شده اینجا روگذار وکیل تا اون آخر. این قسمت بازار که میبینید از این قسمت تا این قسمت تخریب شده و بازار تبدیل شده به بازار وکیل شمالی و بازار وکیل جنوبی. بریم با هم دیگه بازار وکیل جنوبی رو ببینیم. از در بازار وکیل جنوبی که بیام داخل به این چهارراه میرسیم که بهش چهارسو یا چهارسوق هم میگن، که این قسمت شرقی راسته علاقه بنده ها بوده که مربوط به فرش فروشی و تابلو فرش و این چیزا هست. قسمت غربی ترکش دوزها که بازم فرش و چیزا میفروشن، ولی قبلا کیفای چرمی و این چیزا بوده. و این قسمت هم شمالی جنوبی هم که راسته بزازان بوده، از اون دروازه اصفهان تا این قسمت کوچه مشیر که آخره بازار میشه هم راسته بزازان بوده که الان باز هم پارچه فروشی هست، هم طلا فروشی هست و کلی مغازه دیگه. یه چیز دیگه هم یادم رفت بگم، اون قسمت وسط چهارسو هم یه حوض مرمری بوده که به خاطر اینکه سطح کف بازار آوردن بالاتر اون قسمت از بین رفته. این قسمت از بازار هم به بازار شمشیرگرها معروفه که یکی از درهای بازار وکیل هم اینجاست که کنار مسجد وکیل باز میشه. کاروانسرای وکیل هم اینجاست که به سرای فیل معروفه که الان میریم داخل اونم میریم. سمت در بازار شمشیرگرها هم که بریم بیرون، این قسمت یه معبد سازی جالب انجام دادن، چند تا کافه هست و این قسمت و اینجا هم مسجد وکیل.
یه چیز جالب در مورد این بازار اینی که سطح مغازه ها هر حجره تقریبا 1 متر از سطح زمین بالاتره که اینم به خاطر جلوگیری از نم و رطوبت بوده که این ارتفاع رو بهش دادن. اینجا دیگه بازار تموم میشه و اون قسمت دیگه بازار جدید هست و بازار مشیر و سرای مشیر که الان میریم سرای مشیر هم میبینیم. کلاً بازار وکیل تا این قسمت هست. خب بریم اینجا سرای شیراز هست، صدای جمهوری اسلامی. سرای مشیر رو هم ببینیم. از این سمت که بازار نو هست، سرای مهر بازار نو که میره به سمت سرا احمدی و شاه سرا. خب الان اومدم طبقه بالای سرای مشیر. اینجا توی دوره قاجار، یعنی بعد از دوره زندیه ساخته شده توسط میرزا ابوالحسن خان مشیرالملک که مرکز صنایع دستی شیراز است. خیلی از صنایع دستی های شیراز اینجا الان مشغول به کار هستن و مغازه دارن و ساخته هاشون رو میفروشن. این قسمت رو هم دیدیم. با هم دیگه بریم پایین. از پایین سرای مشیر یه راهرو داره که به بازار مشیر و بازار نو مشیر میخوره. بریم اونجا رو هم ببینیم. و از سمت جنوب شرقی سرای مشیر میریم وارد بازار مشیر میشیم. میبینید همه جور چیز اینجا پیدا میشه. سماورهای قدیمی، آفتابه، قلیون. تازگی میدونم چی تازگی هم قانون اومده. بس خودت ماشین ببینیم خودت نه یکی دیگه هم میخوای بگی بابت هم رو ماشین میدونم بابت هم میدی. کلاً از شیر مرغ تا جون آدمیزاد پیدا میشه اینجا. این قسمت هم باز انواع و اقسام صنایع دستی هست. من دارم همکاریامون دارم درصد همه چیز رو راحت میشه اینجا پیدا کنید. اینجا بازار مشیر هست و اون روبروی بازار نو مشیر جدیداً ساخته شده بودن. 30 سال پیش ساخته شده. بازی 4 سو اینجا داریم. بازار نو مشیر هم که کلاً نقرجات و بدلیجات و این چیزا میفروشن.
بریم قسمت شمالی رو هم با هم دیگه ببینیم. قسمت رو دیدم زده بازار نو. از یکی از فروشنده ها پرسیدم، گفتن که این قسمت از اینجا دیگه به جلو چند سال بعد از بازار وکیل ساخته شده و همزمان با اون ساخته نشده. خب اینجا هم آخر بازار دیگه است که میخوره به دروازه اصفهان و این خیابون کامل امتدادش مستقیم برید بالا به دروازه قرآن میخوره. مسجد هم اینجا هست و اینم بازار وکیل. خب بازار وکیل رو هم رفتیم دیدیم با هم، خیلی شلوغ بود. البته قبل از عید هم هست و به خاطر همین الان شلوغه، ولی کلا تایمی مناسب که بشه راحت بازدید کرد و شلوغ نباشه همون ساعت 8:30 9 تا 10:30 هست که خیلی بهتره. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب کنید. دمتون گرم و تا ویدیو بعدی فعلا.